سلام من سینا ولی‌الله هستم و با یکی دیگه از مجموعه برنامه‌های چند شنبه از MBC پرژیا در خدمت شما. این برنامه یکی مونده به آخرین برنامه فصله، یعنی هفته دیگه آخرین برنامه فصل رو ما تقدیم می‌کنیم و میریم برای استراحت چند هفته‌ای. اگه زنده بودیم دوباره با فصل جدید برمیگردیم. گفتم جلو بگم که نگیم بی خبر رفتیم تعطیلات. تو این مدت هم تلگرامتون رو باز کنید. تلگرامتون رو باز کنید. تلگرامو باز کنید. تلگرامو باز کنید. نه تو نمیخواد باز کنید. من خودم الان تو رو میچپونم توی تلگرام. وایس. تو گوشی رو باز نکن. اجازه بدین بچه‌ها. این تلگرام آدرس رو باز کردین اینو. خب. ما با این بچه‌ها به زودی دوباره برمیگردیم فصل جدید. خب؟ برمیگردیم. توی این مدت اینجا من با شما هستم. خب خیلی خوب. این از این بچه‌ها متوجه شدین، همه یاد گرفتین، همه باریکالله. خب حالا که همه متوجه شدین توی این مدت که ما نیستیم کجا میتونیم ما رو پیدا کنیم، بریم سراغ برنامه این هفته. برنامه این هفته رو با یه توصیه آغاز میکنم. آقا الکی پول به متخصصای تغذیه و مربیای بدنسازی ندید ازشون برنامه غذایی بگیرید. الان یه رژیم غذایی جدید اومده به اسم رژیم غذایی ایرانی اسلامی چینی. سالم و سبک و اقتصادی. کلا 2 وعده در روز غذا میخورید. یکیش به دستور حاج آقا پاپا نوئل، اشکنه و پیازه. یکیش هم با نسخه عمو ولایتی نون خشک. فقط تاکید میکنم بیشتر از 2 وعده در روز نشه ها. مصباحی مقدم: ما جمعیت قانع چینی که به 1-2 وعده غذا در شبانه روز اکتفا میکنند را نداریم. چینی‌ها به 2 وعده اکتفا میکنن؟ لامصب اونا که خفاش سوخاری گرفته تا مارمولک کبابی و خورشت مگس و قورباغه پلو توی منوی غذاشونه 2 وعده غذا میخورن؟ متاسفانه تنها گونه جانوری که این چینی‌ها بهش رحم کردن و به سیخ نکشیدن و بخورنش خود شما آخوندایید. اونم به خاطر تغذیه نامناسبی که شب تا صبح داری. 10 سال گذشت از اون روز با شکوه 24 خرداد سال 92 که اون رو من حماسه امید میدونم. حسن تویی؟ کجایی حاجی؟ به خدا تو انقدر محبوبی، انقدر همه دوستت دارن، انقدر بودنت واسه مردم مهمه که من شرط می‌بندم هیچ کی یادش نبود زنده یا مرده. دولت مظلوم و تنهایی بودیم. آخه کدوم دولت؟ همون دولت خودت به مال و ما خودمون انتخاب کردیم و من خودم جمعه صبح فهمیدم و آنچنان رونق اقتصادی ایجاد کنیم و میگی؟ والا عموما به این جور دولت‌ها نمیگن مظلوم و تنها، میگن کارگشته. 5 ماه تنش، 5 ماه اعتراض گذشت ازش. چی کار کردیم؟ هیچ. همون کاری که دی 96 و آبان 98 کردید. بگیر و ببند و بزن و بکش. فقط اون موقع‌ها هم به پا هم به سر شلیک می‌کردید. این دفعه به سیبل انسانیتون چشم هم اضافه شده به برکت حضور پرپکان خانه 6 کلاسه. اگر به 2 سال قبل برگردیم باز هم این جایگاه رو انتخاب می‌کنید؟ سوال آخه این 6 سال پیش واسه رسیدن به این سمتی که الان داره دست به دامن خواننده بزنم نفت در بیاد خانم وزیری هم شد. بعد از این آدم همچین حول قدرتی میپرسین بازم کاندیدا میشی؟ بر اساس یک وظیفه و تکلیفی که احساس کردم برای ایجاد امید در مردم، برای افزایش مشارکت مردم کاندیدا شدم. این که تو بخوای عامل افزایش امید و مشارکت مردم بشی مثل اینه که پاریس سن ژرمن بعد از جدایی مسی واسه جلب رضایت هواداراش مهدی ترابی رو بخره امسال. هر موقع یه رستوران به خاطر داشتن آفتابه توی توالتش کارش گرفت، انتخاباتم با حضور یکی مثل تو پرشور میشه.
نسبت به کسانی که اون زمان صلاحیت اونها مورد تهدید قرار گرفته بود، من خودم پیگیری کردم که مورد بررسی مجدد قرار بدن، اینها بیان توی عرصه انتخابات. البته خودشون هم در اظهاراتشون میگفتن ما هم بیایم نتیجه انتخابات عوض نخواهد شد. خب حالا که خودتونم معترفید که همه چی از قبل مشخصه، دیگه اسمشو انتخابات هم نذارید. بگید مراسم تودیع و معارفه رئیس جمهور جدید. بنده اهل عافیت طلبی نیستم. بله، شما خیلی آدم ریسک پذیری هستی. منتها مشکل اینجاست که تو یه نفری ریسک میکنی ولی 85 میلیون نفر دیگه به فنا میرن. ابتدای دولت مواجه بودن با یه مشکلات بسیار بودن. مشکل کرونا، دانشگاه‌ها تعطیل، مدارس تعطیل، فعالیت‌های اقتصادی کاملا کمسو. 6 نوع واکسن تولید کردیم. واردات شروع شد از کشور چین و از کشور دیگه و خب وضعیت متفاوت شد. دیگه الان آدم خورای ساکن جنگلای هومه گینه بیساو هم همه با فایزر و مدرنا واکسینه شدن. بعد رئیس جمهور گندگوز منطقه هنوز واسه 2 دوز سینوفارم چینی منت داره میذاره سر مردم. بابا کرونا کل جهان رو ول کرده، تو هنوز کرونا رو ول نکردی؟ قیمت دلار از شهریور 1400 تا 1401 2000 تا افزایش پیدا کرد، ولی شما از اغتشاشات به اون طرف می‌بینید وضعیت دلار کاملا متفاوت. از اغتشاشات؟ پس با توجه به اینکه دلار 44 ساله که همینجور داره میره بالا، باید بپذیریم که اغتشاشگر اصلی خود شمایید. اغتشاش اصلی هم همون غلطی بود که سال 57 کردی. یعنی عدد سازی میکنن، 3 روز تعطیله، 4 روز تعطیلیه، اصلا بازار معامله انجام نمیشه. ببینید قیمت ها ساعت به ساعت تغییر میکنه. یعنی کاملا در فضای مجازی که اون طرف آبم هستن خیلیاشون دارن فضا سازی میکنن. بله، روز تعطیل که قیمت میره بالا، عدد سازی دلال‌ها در فضای مجازی. ولی همون روز تعطیل قیمت که میاد پایین، اثر اقدامات بانک مرکزی در کنترل بازاره. اسکلمون کردی؟ اینکه بایدن تو کاخ سفید بلند بگوزه 3000 تومان میره رو دلار، چه ربطی به فضای مجازی داره آخه؟ با یک جنگ ترکیبی که هم جنگ ادراکی و شناختی روی نگاه‌های مردم، انتظار تورمی ایجاد کردن و مسائل مختلف می‌خواستن پیشرفت متوقف کنن. جنگ ترکیبی؟ جدی؟ پس این که همه مردم آرزو دارن که از بالا تا پایین مرده‌شور ترکیب همتون رو ببره، اسمش میشه جنگ ترکیبی. یکی از اهداف بسیار مهم قوه قضاییه جذب سرمایه‌های سرمایه‌گذاران ایرانی که امروز در خارج از کشور هستند. فکر نمی‌کنی اونی که عقلش رسیده از دست شما در بره خارج، ممکنه عقلش هم برسه که سرمایه‌شو نگیره همون جایی که ازش فرار کرده؟ گاهی وقتا برخی از ایرانیانی که هیچ مشکلی هم ندارن، نمیدونم چرا میترسن از اینکه بیان ایران. واقعا؟ چرا آخه؟ مگه کشور تولید کننده پراید و دارای رتبه دوم اعدام در جهان که نصف مسئولای کشوری و لشکریش تو لیست سازمان‌های تروریستی ان و طرفداراش توی خیابون از دیوار سفارت میرن بالا و تو سر و صورت مردم سطل ماست و اسید و ساچمه میکوبن؟ ترس داره. ما چند نفر میخوایم رو مین بره، شهید میخوایم بشن. فقط اون موقعی بود که امام بود. خب شما راه بیفتید، کتابخونه ها رو آتیش بزنید، سفارتخونه ها رو آتیش بزنید. خودتون هم ممکنه صدمه ببینید، مگه در جنگ خودتون صدمه نمیدیدید؟ شما 300-400 نفر شهید بشید، ببینید میتونید اینو بکشید، میتونید اروپا رو به هم بزنید یا نه؟ میگن پسر کو ندارد نشان از پدر، همینه ها. البته من از برادران ارزشی خواهش دارم لطفاً به آتیش زدن کتابخونه ها کفایت کنن و بی خیال سفارت مفارت بشن. نتیجه آخرین سفارتخونه‌ای که آتیش زدین این شد که رو بیارید به عوض کردن عکس اتاق و دیپلماسی مالشی. به گفته دادستان عمومی و انقلاب خراسان، پلم به یک پل هوایی در مشهد بنا به تصمیم کمیته عفاف و حجاب بوده. هنوزم میترسید بیاید ایران سرمایه گذاری کنی؟ همین که هنوز در توالت‌های عمومی رو برای جلوگیری از ریدن افراد ضد انقلاب نبستن نشون میده شرایط اونقدر هم بد نیست. من خودم شخصا تضمین دادم که آقا شما بیا در فرودگاه، برای شما هیچ اتفاقی نمیفته حتی اگر پرونده داشته باشید. در فرودگاه دقت کنید، در فرودگاه پاتونو گذاشتید بیرون فرودگاه، دیگه تضمینی بابت اتفاقات توی دادگاه و بازداشتگاه وجود نداره، فقط خود فرودگاه. من تضمین میکنم دیگه. بفرما، تضمین کرد دیگه. پاشین همتون جمع کنید برید ایران، بعد از اونجا زنگ بزنید به من بگید چی شد. خداییش هم هیچ چیزی در دنیا معتبرتر و حساب شده تر از قول یه آخوند نیست. وعده های انتخاباتی پرپکان رو هر کی یادش باشه میدونه آخوند جماعت سرش بره قولش نمیره. این خانم دانشجویی که بعد حجابی و بی حجابی میکنه
از 14-15 سالگی تا الان که 24-5 ساله 10 سال نیاز جنسیش پاسخ داده نشده. عجب. حالا آدمی که 10 سال به نیاز جنسیش پاسخ داده نشده رو میشه یه کاریش کرد، اما موجوداتی مثل تو که تمام عمر فقط به نیاز جنسیشون پاسخ داده شده رو هیچ جوره نمیشه درمان کرد. هرچی هم جلوتر احساس میکنه رقیبای جدیدتری دارن میان، این دیگه دیده نمیشه، امکان همسر پیدا کردن نداره. عین داستان مسخ کافکا که طرف یه روز از خواب پا شد دید تبدیل به سوسک شده. این الدنگم من مطمئنم یه روز از تخت میاد بیرون میبینه تبدیل به زیگیل تناسلی شده، اینقدر فکر و ذکرش تو تنبونه. الان که از مصیبت و بدبختیامون اینه که بخش عمده‌ای از دانشجوی ما دخترن. بله، مصیبت از اون بالاتر این که عمده سخنران‌های مملکت هم همگی گاون. اینها امکان ازدواج ندارن، همینجوری درس میخونن میان بالا. آره بابا، نمونهش مریم میرزاخانی. اگه 14 سالگی ازدواج کرده بود از کل علم ریاضی نیاز داشت فقط از 1 تا 8 رو بتونه بشماره، اونم واسه اینکه تعداد بچه‌ها دستش باشه. تازه اگه قرار بود کسی از حسرت ازدواج و شوهر کردن ادامه تحصیل بده بیاد بالا که الان بسیج خواهران سالی 10 تا انوشه انصاری تحویل کشور میداد. عباسی با توصیه به پایین آمدن سن ازدواج به زیر 16 تا 17 سال، داستان ازدواج علامه حلی از فقهای معروف را الگویی برای جوانان کشور معرفی می‌کند. حالا داستانشو گوش کنین، اگه واقعیت داشته باشه به جای علامه حلی دیگه از این بعد باید صداش کنیم علامه حولی. 15 سالش بود، محتلم شد نصف شب. بلند شد پدر مادرشو بیدار کرد، گفت که من محتلم شدم. گفتن خب مبارک انشالله. نه دیگه من مرد شدم، باید برید زن بگیرید. والا شخصیت اصلی این داستان بیشتر بهش میخوره پرنستار باشه تا علامه 10. اینقدر این گیر داد که اون نصف شبی رفتن در خونه همسایه رو زدن. یکی نصف شب رفتن خونه همسایه، دختر همسایه رو براش عقد کردن. حالا کاری ندارم ننه بابای اون علامه جان چطور حاضر شدن نصف شبی به جای دست گل دستبیل پسرشون رو دستشون بگیرن برن خواستگاری. من فقط موندم خانواده دختره چطور موافقت کرده. مهریه‌اش چی بوده؟ 85 کیلو موز و 69 لیوان معجون؟ نه خانوما امروز متاسفانه این روحیه ایثارگری رو دارن، نه آقایون این جرأت و جربزه و شجاعت. والا اونی که ساعت 2 نصف شب در رو خواستگار تازه به جدول زده باز میکنه ایثارگر نیست، خله. بعدش هم شجاعت. تشک اتاق خوابو با تشک کشتی اشتباه گرفتی ها، چون این سبک جفتگیری نه ایثارگری لازم داره نه جربزه، فقط یه کمر فولادی میخواد و یه مقدار مغز معیوب. منم نمیگم علم پزشکی میگه اینو. یکی از مشکلات ما در امر درمان بیماران مغزی مخچه‌ای دخالت پزشکی شیمیایی در امر درمان ماست. متاسفانه در بین درمان ما گاهی اوقات پزشکان شیمیایی به طور ناخواسته و یا ندانسته در امر درمان اختلال ایجاد میکنن. پزشکا دارن تو کار شما دخالت میکنن؟ والا من ندیدم تا حالا دکتری روپوش سفید بپوشه بره بالای منبر روزه بخونه، ولی تا دلتون بخواد روزه خون دیدم که داره شاش شتر و پشکل الاغ و روغن بنفشه میچپونه به مردم. به نظرم تخصص شما نهایتاً شستشوی مغزی باشه نه درمان بیماری های مغزی. تو مسیر بودیم، هوا گرم بود، توی شرایطی 1-2 درجه فشارم بالا بود. گفتم که خب الان نمک دستم بود، نمک میخورم خوب میشه. گفت نه این خطرناک. گفتم با این نمک طبیعیه، اون نمک مشکل دار نیست، نمک طبیعی. گرفتم خودم دوباره فشارم گرفتم اومده پایین. به هر حال بدن انسان یه جوری طراحی شده که نمک واسه فشار خونش ضرر داره. شما سیستم بدن خودت و هم نوعانتون رو با بدن آدمیزاد مقایسه نکن. شما یه چیزایی میخورید و وارد دستگاه گوارشتون میکنید که آدما بعد خوردن از دستگاه گوارششون خارج میکنن. اهمیت بزاق خیلی است. حتی تو درمان‌ها ما درمان‌هایی داریم با بزاق دهان. با بزاق دهان؟ خب پس الان اگه من بهت بگم توف تو روحت بهت بر نخوره، چون توهین نیست، در واقع جنبه درمانی داره. میخوام بر زخم‌های روحت مرهم بذارم. تو حیوانات که زیاد نگاه کنید، هر جراحتی میخورن چیکار میکنن؟ لیس میزنن. تو هر جات مشکلی براش پیش میاد و اینجوری درمان میکنی؟ پس امیدوارم هیچ وقت بواسیر نگیری، چون با لیس زدنش دیسک کمر آرتروز گردنت هم میره تو چشت. آقا چرا من بیمارستان برم چند ساعت زیر دستگاه باشم تا کلیه‌مو ماساژ کنم برای دیالیز، تو همین کارو تو خونه با خربزه انجام بده.
تنها جوری که خربوزه میتونه مشکلات رو حل کنه اینی که تو و رفقات و همکارا و همفکرات یه قاچش رو با یه مقدار عسل بخورین تا نصف مشکلات مملکت از ریشه حل بشه. ایران الگوی توسعه اینترنت خودش رو داره. الگوتون اگه همون الگوی خودروسازی باشه که بیشتر به درد توسعه شبکه فاضلاب میخوره نه شبکه جهانی اینترنت. و رسوایی بزرگ در نمایشگاه الکامپ. مراسم افتتاح بزرگترین رویداد فناوری و تکنولوژی کشور با حضور وزیر ارتباطات با قطعی برق مواجه شد. حالا قطع شدن برق یه چیز طبیعیه، ولی قطع شدنش توی مراسم مرتبط به فناوری و تکنولوژی، اونم با حضور وزیر ارتباطات، مثل اینه که تو برنامه به سمت خدا یهو عکس کون لقن نجم‌الدین شریعتی بیاد رو تصویر. هنوز تا کامل شدن هوشمندسازی دولت و استفاده کافی از فناوری‌های جدید خیلی عقب هستیم. البته مشکل فاصله نیست، مشکل شعور استفاده است. مثلا اینکه هوش مصنوعی رو واسه شناسایی چهره افراد بی‌حجاب به کار میبرید، عین اینه که یکی گوشی آیفون 14 پرو مکس دستش باشه ولی خاموشش کنه بره دیزی فروشی گوشت و نخود آبگوشت رو باش بکوبه. خانم باید حجاب داشته رعایت کنید، حجاب رو خانم قانونه. حالا این اولشه. اینا قطعاً به زودی از هوش مصنوعی واسه فیلتر کردن خود هوش مصنوعی هم استفاده میکنن. کما اینکه الان فرهنگ و هنر و موسیقی رو به کار گرفتن واسه نابود کردن فرهنگ و هنر و موسیقی. دنیا خیلی آشوبه، حال ما اما خوبه، چشامون رو تاریکی‌ها میبندیم، با بد بودن بد میشیم، از زشتی‌ها رد میشیم، یه روزی میرسه که با هم میخندیم. دنیا خیلی آشوبه، مغز شما معیوبه، از ساقی موتوری جنس نخرین چه خوبه، تو کلتون جای مغز سنگ و پهن و چوبه. ما خوبی رو میشناسیم، رو چشمامون حساسیم. بله، در این جور مواقع نه دیگه صدای زن حرامه نه حرکات موزونش. یعنی جمیله هم الان میتونست با یه ریمیکس 6 و 8 از سلام فرمانده تا خود صبح تو شبکه افق برقصه. شبکه نمایش خانگی در سالهای اخیر مورد انتقاد عموم جامعه قرار گرفته و بارها و بارها از مسئولان خواسته شده تا به وضعیت تولیدات این شبکه رسیدگی کنند. مردم خواستن؟ یکی فقط باید مغزش رو رئیس صدا و سیما گاز گرفته باشه که از تلویزیون فرار کنه، ماهی خدا تومن پول اشتراک پلتفرم بده که ببینه اونجا چه برنامه‌هایی پخش میشه تا از مسئولین بخواد جلوی پخشش رو بگیرن. یکم بیارش پایین بوسش کنم. ببخشید. مامان تو رو خدا من ماشین نمیخوام. میخوام. الان با محسن میاد دعوا میکنه، بریم خونه بابا. نه من میخوام. والله که شما اول باید کنار برنامه کودک صدا و سیمای خودتون برچسب مثبت 18 بزنید، بعد برید سراغ شبکه نمایش خانگی. استعمال دخانیات و مواد مخدر، برهنگی، بی‌حجابی، ابتذال، موسیقی مبتذل و رقص، سبک زندگی غیر اسلامی، ترویج و عادی سازی خرافه پرستی. حداقل تو صدا و سیمایی که در مورد تجربیات آدم‌ها از دیدن نکیر و منکر و گپ و گفتگو با اسرائیل برنامه اختصاصی ساختین، حرف از خرافه پرستی نزنین وجدانن. همون بگو با آهنگ و موسیقی و مشروب و رقص و آواز و این چیزایی که همه جای دنیا عادیه مشکل دارید دیگه. البته نگیدم ما خودمون میدونیم چیز میزش هم ساختیم. برای مجوز فیلمنامه خدمتتون رسیدم. ژانرش چیه؟ عاشق. غیر مجاز، عوضش کن. قربان ژانرشو پلیسی کردم. داستان یه پلیسی که قراره یه قاتل زنجیره‌ای رو بگیره. خوبه، فقط اسم دزده رو بذار دونالد روحانی، اسم پلیس هم بذار ابراهیم سلیمانی. فقط بگو ببینم آخرش چی میشه.
نه این نمیشه. اقتدار نیروهای خوددوم انتظامی زیر سوال میره. عوضش کن. قربان داستانو عوض کردم. سلام. تو این برنامه با کسی گفتگو میکنم که انتهای مسیرش چیزی جز ندامت و پشیمونی نبود. بسیار عالی. اسم سریال چیه؟ پوست شیر. انتظار نداری که به اسم یکی از آهنگای یه خواننده معلوم الحال مجوز بدیم؟ خب چی بذاریم؟ خب بذار سلام فرمانده اگه اصرار داری. آخه ماخه نداره. اصلا بازیگرات کیان راستی؟ آقای مانی حقیقی. ممنوع تصویره. خب یه نفر دیگه هم مد نظر داریم، آقای نبیل. ممنوع ماچ و ممنوع تصویر. بازیگر خانم چه؟ خانم ممنوع کاره. نگفتم اسمشو. خانما کلا ممنوع کارم فعلا. خب من چجوری سریال بسازم آخه؟ آدم در محدودیت هاست که ستاره میشه. من الان یه تغییرات تو فیلم نامه میدم که همه مشکلاتتو حل کنه. وطنم چیز نیست چیز میزا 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 چیز میزا. نه بابا سینا جان برید جمع کن، همه وسایل رو جمع کنید. بعد چی میگی تو؟ برنامه شروع شد بچه‌ها زدن. شما وسایل رو جمع کنید، حرکت کنید به سمت بهش. بهتون زنگ میزنم. باش خداحافظ. پاشو چینی‌ها دارن میرن بهش همه. خب برن. چیکار نه خب اون 2 میلیارد نفرن برن دیگه. چی جانه این همه مثلا آدم بره چینی بره تو بهش؟ اونا که اعتقاد ندارن اصلا به بهشت و جهنم، کجا میرن؟ نه اونا اعتقاد ندارن، ناخودآگاه اونا خودشون نمیخوان که برن، ولی خود به خود دارن یه کاری میکنن که میرن. یه دفعه مثلا میبینن 2 میلیارد نفر همه تو اونجا شلوغ دیگه. اگه دیگه جا بهت نمیرسه ها. خب چیکار میکنن که یعنی چی؟ من جا بهت نمیرسه. باید رعایت بکنی دیگه. باید رعایت بکنی. چجوری؟ همین کم غذا خوردن یکی از مراحل اولیه‌شه. همین اینا فکر میکنه الکی همینجوری فقط واسه مثلا رژیم غذایی کم غذا میخورن. کجا کم غذا میخورن؟ کم غذا میخورن اصلا. گفتن کم غذا خوردن کلید رفتنه. آره ببین مثلا اهل بیت رو کسی ندیده دستشویی برن، برای که اینا طبیعتا این گونه بودن، طوری غذا میخوردن که اصلا فضولات نداشت. و ما اگر میخوایم بهشتی بشیم باید اینجا تمرین کنیم، اونقدر کم بخوریم که نیاز حتی به دستشویی نمیگم، اینا عرفانیه، اینا خیلی بالاست، اما به قدر خود آقا کم بخوریم. کم بخور دیگه. کم بخور. من که تو بهش بخور. در مثلا عوض کم بخور همیشه بخور دیگه تعطیله. کم بخور تو بهش بخور. من به هر حال کم میخورم. ببین من خودم میدونی که چینی ام. گفتم بهت. تو چینی؟ بابا گفتم تو برنامه صحبت کردم چینی. حالا یک کلمه یه جمله چینی گفتی تو چی به یوان جایو. با همین یک کلمه کسی چینی نمیشه. تو باید غذا کم بخوری. وگرنه نه ریختت شبیه چینی اصلا لباس پوشیدن، نه حرف زدن، نه اون یه جمله‌ای که درست میگی. بعد کم بخوری دیگه. کم خوردنه. خیلی دلم میخواد برم بهش ولی خب سخت. خب گشنم میشه. آره دیگه من همون دارم میگم تو کم غذا نمیخوری. الکی میگی من کم غذا میخورم. اینا همه غذاهاشونو تو میخوری. اینا گشنه میان سراغ ما. بعد رعایت کنی شادی. چقدر بگن به زبونی مسئله خوردن. این مسئله خوردن ما ایرانی ها یک مسئله‌ایه که بزرگترین دغدغه مسئولان بوده. یعنی هر کی میاد پشت تریبون اولین چیزی که میگه کم بخورید. آره قبلا هم گفتن اینا یکی دیگه. ممکنه یه وقتی بیاد ما روز 2 وعده غذا بخوریم. چرا؟ چه اشکالی داره؟ حتی اگر بدتر بشه روزی 1 وعده غذا بخوریم. بله حتی بدتر هم بشه دیگه اصلا نخورید. آره اینو بخورید. شایی. وگرنه اصلا باید رعایت کنی دیگه. شالی جان امروز شما غذا نمیخوری؟ بله. خب یه 3 روز غذا نخور ببینیم چی میشه هفته دیگه. من فقط آخه بقیه که غذا نمیخورن تو نمیذاری کسی غذا بخوره که. کسی غذا اینا همه حسرت می‌کنه. شما هم هی بخندید فقط بخندید. بریم بچه‌ها من توضیح بدم واسه شادی که غذای امروز رو چه جوری میتونه نخوره.
سوژه‌یاب. و استعداد امشب. استعداد امشب از اون دخترای گل پرکار مقیم لس آنجلس. خب هیچ وقت ایران نبوده ولی ببین چه فارسی میخونه و چه فارسی قشنگی صحبت میکنه. شبنم جان. شبنم جان سلام. سلام عزیزم، صدای ما رو میشنوی؟ سلام عزیز دلم، سلام به همگی، سلام به همه فامیلیم تو ایران، بوستتون میکنم. برم ازم خیلی خوش اومدی، خیلی لطف کردی که مهمون برنامه ما. مرسی از شما، ما رو به فکر ما بودین. سلام. خیلی خیلی خوش اومدی شبنم جان. تو تازگی شروع کردی فارسی اجرا کردن. یکی از سوالای من و سینا هر دو مونده بودیم که خب یه خواننده‌ای که توی خارج از کشور بزرگ شده اصلا چرا به فارسی شروع کرده؟ اتفاقا من ایران به دنیا اومدم ولی 3 سالم بود که رفتیم خارج از شهر. رفتیم اول اسپانیا، بعد برگشتیم به آمریکا. اینجا درسته که اینجا بزرگ شدم ولی حرفه خیلی دوست دارم که فارسی بخونم. اولین آهنگ ایرانی که خوندی کدوم آهنگ بوده؟ چجوری بوده؟ اولین بار که شروع کردم با آقای شهباز شب‌پره شروع کردم. یه آهنگ خارجی درست کردیم که مثل کاور سانگ بود ولی اونجوری شروع کردم. ولی بیشتر آهنگام دوست دارم همش شاد باشن، مردم برای یه لحظه وقتی آهنگای من گوش میدن یه لحظه همه پرابلمایی که تو زندگی دارن فراموش کنم. و فکر میکنم یه چند تا آهنگ جدیدم مثل حالا حالا یا نگو اشتباهه که فقط میخواستم یه ذره فن و رقصی درست کنیم که مردم فقط با من لذت ببرن. ندیدم مثل تو دیگه تو دنیا، عزیزم مثل تو دیگه نمیاد. نگاه کن بدون چوچه خیس چشام، دل من جز تو کسی رو نمیخواد. رفتی و ندیدی بی تو چقدر دلم داغونه، بعد تو خاموشه یه عمر چراغ این خونه. فکر میکردم که بری نبودنت آسونه، جای تو خب اواخر یه آهنگ غمگینم خوندی برای زن زندگی آزادی. بله یک همین این مسائل خانم مهسا امینی خدا بیامرزش. من به یه چند ماهی نتونستم خودم بخونم برای اینکه خیلی موقع غمگینه برای هممون و به بچه ها که دارم باهاشون کار میکنم ایران، همه بچه ها که ایران هستن، پرودوسرام، آهنگسازام، بیشتر آهنگسازم هم تو ایران دخترن و خودم به خودم گفتم که باید یه آهنگ آزادی درست کنیم ولی نمیخواستم یه چیزی بخونم که مردم فکر غمگین دوباره داشته باشن. میدونستم که موقع دردناکی بود برای هممون ولی میخواستم یه آهنگی بسازیم که فکر شادی و عشق باشیم برای فکر در آینده. خیلی ممنون. خیلی ممنون و متشکرم، بسیار عالی. خب این آهنگ رو با هم میشنویم و لذت میبریم و خوش آمد میگیم به تو هنرمند هموطنمون که به جمع دختران با استعداد ایرانی پیوستی و قراره که از این بعد کارهای زیبات رو به زبان فارسی بشنویم. ممنون به افتخارش. صدای بچه های 80 که می جنگن برای آزادی، عاشقی رو تو یادم دادی، آره تو نسل 80 تو خود راز فریادی وسط میدون آزادی، تو پرنده ها رو پردادی از قفس به وقت آزادی. تشنه لبخندی و شادی، خسته از بغض و فریادی، عاشقی رو یادم دادی وسط جنگ آزادی. تو نسل 80 واسه من جون تو دادی، تو مثل عشق فرهادی وسط میدون آزادی. آواز عشق و سر دادی واسه زن زندگی آزادی. خیلی
ممنون. با تشکر از شبنم، باز هم برای ما خودتون رو معرفی کنین، کلیپ بفرستین ببینین چه کسانی رو ما پیدا میکنین. میبینی؟ بله دیگه، به هر حال باید سوژه رو اینجوری باید پیدا کنید. شما بعد اول غذا نخورید. نه غذا ربطی نداره. نه اون مال یه جای دیگه است. برای برنامه ما غذا بخورید حتما که انرژی داشته باشید. بله غذاهاتون رو بفرستین تلگرام سوژه. دقیقاً. خب شادی خانم، مهمون امشب سینا، من میدونم تو فکر میکنی که فارسیت خیلی خوبه، اصلا همه بچهای اینجا کسی که امشب میاد فارسیش نه تنها از ما بهتره، هنرجوی ادبیات فارسی و موسیقی ایرانی. مگه ایرانی نیست؟ نه بابا نه، فرانسویه. یولن مدنی. به به. سلام، خیلی ممنون. خوبم فارسی حرف میزنه. خیلی ممنون. حالا شروع کن، بلبل زبونی کن که ما منتظر. ولی آخه مدنی فامیلی ایرانی نیست مگه؟ مدنی چرا تو ایران خیلیه، ولی مدنی من از الجزایر میاد، چون یه مدتی الجزایر یه چیز مستعمره فرانسه بود. خب و پدر بزرگم اهل الجزایر بوده. ولی خیلی خوشحال شدم. مدنیش هم مدنی ایرانی نیست. ولی خب ببین، خب عربی هم خوب صحبت می‌کنی؟ نه بابا. خب گفتم ببینم چقدر استعداد داری و توانایی در چه حده. چه زبانایی رو میتونی صحبت کنی؟ فقط فارسی، فرانسوی، انگلیسی. فقط کردی هم حالا کردی میفهمم، ولی متاسفانه حرف نمیزنم. خیلیه این چیزایی که داری میگی یکم یه ذره رو اینا نیست. بعد فارسیش هم در حد ادبیات فارسیه، یعنی همین فقط فارسی محاوره‌ای نیست، شعر میخونه، آوازایی که میخونه و کلی هم فعالیت داشتی توی اینستاگرام. من اولین بار اتفاقا توی اینستاگرام دیدمت، یکی از ویدیوهایی که خیلی وایرال شده بود و واقعا دردناک بود. بله. خودت از اون بگو. در واقع این اولین ویدیو خودم منتشرش نکردم، یه ویدیو شخصی بود. اون موقع خب هنرجو بودم، هنرجوی موسیقی سنتی ایران و استادم ملیحه مرادی اون موقع هم ادبیات فارسی رو خونده، هم بله. موسیقی سنتی ایرانی رو دنبال کرده. خب آره دیگه. و آره اون موقع استادم خواست که یه ویدیویی درست کنم برای شاگردهاش تو ایران که در واقع هم کلاس من بودن و اینو ضبط کردم و اونا خیلی خوششون اومد و اونو دانلود کردن و به دوستاشون فرستادن و اینجوری شد که خودت در جریان نبودی و وقتی خب اولین کامنت هایی که میدیدی یا مسیج هایی که میدیدی چجوری بود؟ اصلا ببین من اون موقع حتی اینستاگرام نداشتم، فیسبوک نداشتم، هیچی و دوستان به من گفتن که این ویدیو تو یکی از دوستان برامون فرستاد و دیدم و اینجوری خبر داشتم که این ویدیو یه کمی وایرال شده بود و خیلی استرس داشتم. همون زبان یاد گرفتنش یه کمی رو باید در نظر بگیری که خیلی خاکی و دقیقاً شکست نفسی میکنه. میگه یه کمی ولی یه کمی نیست، خیلیه برای ما. دمت هم گرم. آن شد که دلم هر نفسی یاد کسی است، اما تو پاریس زندگی میکنی؟ بله پاریس زندگی میکنم. خیلی فعالیتات در مورد ایرانه. بله. ولی شغل اصلی چیه؟ کارهای مختلف میکنم، ولی بیشتر وقتم میذارم برای درس زبان، درس موسیقی و همین. این اکثر وقت من برای این میذارم. برای این میذاری؟ آره. این گوشواره این بر ایرانه؟ بله. و گوشواره اون بر هم زن. نمیدونم کدوم طرفه. زن. این عشق به ایران از کجا میاد؟ ببین من خب کوچیک بودم که آشنا شدم با ایران، میتونم بگم نوجوان بودم، 16 سالم بود. رفتم ایران چون مادرم اونجا کار پیدا کرد و 2 سال پیشش زندگی کردیم با خواهرام
و واقعا میتونم بگم این 2 سال مهمترین سالهای زندگیم بود، چون که از باعث شد تجربیاتت که بگو، از تجربیات آره باعث شد که داشتی. کلا زندگیم عوض بشه و برسم تو ایران. اونقدر عاشق شدم، عاشق این کشور، این زبان، موسیقی، فرهنگ، غذا. غذا که حرفی نداره. غذا که اصلا خود غذای جادو میکنه، مثلا خود غذای چیزی توش هست. دقیقاً. و آره عاشق یک مرد ایرانی هم شدم اون موقع که بله چند وقت بعد. این مرد بعد ایرانی ایشون هستن؟ بله دقیقاً. مبارک. خیلی خوش اومدید. با این همسر ایران دوست، حتما همسر وطن پرست و وطن دوستی هم هست. بله دقیقاً. بعد دیگه چیکار کردی اونجا تو اون 2 سال؟ چه تجربه‌ای داشتی؟ خب من اون موقع مدرسه فرانسوی میرفتم، ولی خب چون دوستای ایرانی خیلی داشتیم آشنا شدم و متاسفانه خیلی به موسیقی نپرداختم اون موقع، ولی آشنا شدم با این موسیقی و اصلا به موسیقی علاقه داشتی قبل از این؟ بله من همیشه آواز میخوندم. کیا رو دوست داشتی؟ تو فرانسه خب تو فرانسه با موسیقی سنتی فرانسه بزرگ شدم. اوکی. اصلا به عنوان موزیسین کار موزیک انجام میدادی ولی بله. نه ایرانی؟ نه ایرانی اصلا. Yo appunde mirabello Catarino سنتی فرانسوی چه فرقی داره با سنتی ایرانی؟ میخوام ببینم مثلا. خب ما که دستگاه نداریم، ردیف نداریم یا همچین چیزی. بیشتر میتونم بگم موسیقی سنتی ما عین موسیقی محلی ایران شبیه، ولی با موسیقی کلاسیک ایران خیلی خیلی فرق میکنه و خواستم اینو بفهمم. به خاطر این درس گرفتم، درس موسیقی، آواز، ستار و توی بخش آکادمیکم خب زبان فارسی یاد گرفتم، لیسانس زبان فارسی خوندم و بعد چون خیلی به این موسیقی علاقه داشتم یه فوق لیسانس اتنوموزیکولوژی و ادبیات فارسی خوندم که بیشتر یکم هم مدرک داره، یکم هم مدارک مختلف داره که زبان، یک کوچولو موسیقی، یک کمی هم مدرک. خیلی کوچیکه. خب در ادامهش بگو چون داره جالب میشه داستان. به این تفاوت موسیقی ها رو به هر حال با رفتن کلاس های مختلف و گذراندن دوره‌های مختلف پشت سر گذاشتی، ولی خب ورود به یک همچین جمعی، چون موسیقی سنتی همونجوری که احتمالا متوجه شدی بسیار سختگیرن، خیلی یعنی خیلی جنایت. تو مثلا اگر یه ساز و یه اشتباه اینجوری بزنی، تار رو نمیدونم یه تحریر رو یه ذره اونوری، خیلی سخته. فاتحت خونده است. میخوام ببینم تو چجوری با تمامی این سختی ها والا با سختی چی بگم، ولی آره خیلی خیلی دقیقه این موسیقی و حتی برای ایرانی‌ها که با این موسیقی بزرگ شدن سخته. فکر کن برای من که اصلا عادت ندارم، مثلا ما چیز رب پرده نداریم، این فاصله نوت بین نوت که تو ایران وجود داره تو موسیقی ما وجود نداره. پس من اولا اصلا نمیشنیدم، میگفتن نه درست نمیخونی. گفتم چرا من همینو میخونم؟ گفتن نه یه چیزی اون لا هست که نیم پرده بود که نمیشنیدی. دقیقاً حالا ثابت خیلی کن. طول کشید. نه نمیشه ثابت کن. الان یه تیکه ایرانی بخون. آره یه دیگه بخون ما ببینیم رو پرده رو پرده رو به ما نشون بده. والا هنوز درست نشده. الان میتونم بشنوم ولی تا اینکه درست بخونم هنوز یه بعضی وقتا درست میشه اتفاقی. حالا بخون شاید اتفاقی درست شد. کردیه رو اگه دوست داری بخون که برای آره البته یه آهنگ چیز فارسی هست. خب فارسی رو آره قشنگه. اگر آنطور که شیرازی به دست آرد دل ما را اگر آنطور که شیرازی به دست آرد دل ما را
هندویش بخشم سمرقند و بخارا را بخارا را بخارا را بخارا را به خال هندویش بخشم سمرقند و بخارا را بخارا را بخارا را بخارا را. زیبا. یه سر بریم به اتاق فرمان برگردیم. حالا نکته جالب اینجا بود که حالا دوستان عزیز بیننده چون نبودن ندیدن داشتیم صحبت اینو میکردیم که تجربیاتت با هموطنای ما خب مثلا چه جوری بوده و خودش چیزی یادش نمیومد. از همسرش پرسید، همسرش از اونجا به فرانسوی داشت واسش تعریف میکرد که چه خاطراتی رو یادآوری کنه براش و ایشون به فارسی داشت جواب اوشون میداد و ما هم همینجوری این بده بستون رو داشتیم نگاه میکردیم و مونده بودیم که و چه جوریه ایشون یعنی کلا تو خونه فرانسوی حرف میزنیم با هم دیگه فارسی؟ بله نه فرانسوی، چون وقتی اومد فرانسه زندگی بکنه لازم بود براش که فرانسوی بلد باشه، پس عادت کردیم که فرانسوی حرف بزنیم. اول با هم دیگه انگلیسی حرف میزدیم، یعنی یه جور موقعی که انگلیسی. میخواین یکی نفهمه فرانسوی نفهمه با هم فارسی حرف میزنیم. شیطونیاتون به فارسیه. خوبه. خب حالا بگو چی گفت اونایی که گفت به فرانسه اونا رو در بگو. واقع من یه چیزی یادمه برای من خیلی جالب بود وقتی اومدم ایران. من 16 سالم بود، خب نوجوان بودم. تو فرانسه جوری که جشن میگرفتن خیلی برام یعنی خوب نبود. مثلا مشروب میخوردن، مست میشدن، خراب میشدن و میگفتن که خب چه جشن خوبی گرفتیم. من هیچ وقت دوست نگرفتم، ولی دوست نداشتم. ولی وقتی اومدم ایران دیدم که جوونا خیلی جشن خوبی میگیرن، همیشه شادن، یعنی یه شادی هست در وجودشون، سرخوشی توی وجودشون. آره هست. با این همه سختی بدبختی که میکشن که ما نمیکشیم تو فرانسه، ولی همیشه شادن، میرقصن. حتی خود رقص تو فرانسه نمیرقصن. ولی تو فرانسه نمیرقصن اصلا همشون میدن نه من بلد نیستم نمیتونم و فلان، نمیرقصن. مگه اینکه برن تو کلاب مثلا. آره تو خونه مثلا همینجوری دور هم جمع میشن. دیگه ای داره خب رقصیدن تو کلاب. این خب این تفاوتی به خاطر اینکه ماها تمام مهمونیامون و برنامه‌هامون و دوره همیامون همه تو خونه اتفاق میفته. بله. بعد چون مثلا خب نه کلاب بوده نه مثلا باری بوده نه جایی بوده که اینا بتونن برن برقصن، جای رقصی که نبوده که. بله. اینا مثلا بچه 4 ساله بوده، بچه 7 ساله بوده، مام بزرگ 90 ساله بوده، مثلا دختر 17 ساله بوده، پسر 18 ساله بوده. اینا همه با هم دیگه میرقصیدن و با هم شاد بودن و این فضا خب خیلی فرق میکنه با فضای دقیقاً. خیلی اونجا همه چیش رو حساب. اینجا الان جای رقصیدن نیست، اینجا جای مثلا شراب خوردنه، اینجا جای این کاره. دقیقاً. خب این چه جوری این تجربه رو واسمون تعریف کن. همین نمیرقصم و بلندت کردن برقصی؟ آره مجبور شدم، مخصوصا کردا که خانواده‌ام کردن، تو کردستان نمیشه نرقصی. خیلی هم زیبا میرقصن. آره و این خیلی خوبه، اصلا یه شادی میده به آدم رقصیدن، خیلی خوبه. آره با جوانای ایرانی در تماس بودی، باشون معاشرت کردی، اون تصویری که تو داری از جوانای ایرانی چه فرقی میکنه با چیزی که اینجا ما تو غرب حالا رسانه ها میشناسن، مردم غربی میشناسن؟ چه تفاوتایی میبینی؟ خیلی تفاوت داره. من وقتی اومدم ایران با اینکه یه کمی خبر داشتم ایرانو شنیدم، ولی شوکه شدم. انقدر در واقع مدرنن، خیلی خیلی مدرنن. اینجوری نیست که
تو فرانسه فکر میکنن این کشورهای خیلی عقب افتاده باشه. اصلا خیلی مدرنن، خیلی شبیه ما هن. با اینکه ولی با این واقعا با این شاد، با این نظرات سیاسی هم که الان دارن میبینم، این خیلی خیلی جالبه. تو فرانسه کمتر اینو دارن. همون چیزا رو میخوان که جوانای فرانسوی میخوان، جوانای آمریکایی میخوان آزاد باشن، برقصن، مهمونی برن، هر لباسی که دلشون عاشق میخواد بشن. آره دقیقاً. و این اتفاقایی که اخیراً افتاد بعد از کشته شدن مهسا رو تو چه تأثیری داشت؟ چی فکر کردی راجع به؟ خیلی خیلی تاثیرگذار بود برامون. تو فرانسه اصلا نه فقط نگاه مثبتی داشتن در این انقلاب زن زندگی آزادی، بلکه یه انرژی به ما داد، مخصوصا به زنا تو فرانسه، یه انرژی، یه امید و با تمام وجودمون خواستیم یه پیامی بهشون برسونیم. من کردین این کار رو و هنوزم این پیام در جریان، پیام موندگاریه که اثرش همچنان ادامه داره و امیدوارم. و خیلی جالبه که این آهنگ فرانسوی که جدیداً منتشر کردم، فرانسوی ها که اینو دیدن خیلی به من گفتن که واو، موی بدنمون سیخ شد یا گریه کردیم، اونقدر درست بود، اونقدر هر چی که ما میخواستیم بگیم تو گفتی. خیلی خوشحال شدم واقعا، یعنی که خوب تونستم حسشون رو درک کنم و پس بدم و بگم به ایرانی ها بگم. Vous êtes notre fierté, la voix des femmes du monde entier. Vous êtes, vous toutes nos sœurs d'Iran, dans notre cœur à chaque instant. Vos larmes sont de sang, mais la honte va changer de camp, car tous vos cris sont de fureur. Aujourd'hui vous n'avez plus peur. Dans tant de pays, chaque jour risquez vos vies. Nos sœurs d'ici et d'ailleurs, que vienne un monde meilleur. L'avenir est à vous, nous vous soutiendrons jusqu'au bout. Rien ne pourra vous arrêter, on crie famille et liberté. جهان دیگری بسازیم از برابری، به همدلی و خواهری، جهان شاد و بهتری. و یک کار دیگه هم اجرا کردی که من ازت پرسیدم، اونجا تفره رفتی، اینجا دیگه باید بخونی. این یک ترانه بسیار زیبای کردی. اونی که پرسیدی نخون؟ آره. دیگه باید بخونی دیگه. بگو برای چی خوندی؟ آره در واقع این آهنگ رو خوندم برای خب دختری که عکسی که هممون دیدیم، دختری که بر سر قبر مادرش داره گریه میکنه که تو کردستان این اتفاق افتاد و اونقدر من مثل همه شما گریه کردم با این تصویر که خواستم یه آهنگ کردی بخونم براش و یه آهنگ فولکلوریکه که خیلی شعرش زیباست، چون یه دیالوگ بین یه مادر و یه فرزند که میتونه از دو طرف دیده بشه، یا اینکه مادرش فرزندش رو از دست داده یا اینکه فرزندش مادرش رو از دست داده باشه و خیلی زیباست. در مورد یه درد جهانی حرف میزنه و آره اینو بخون برام پس. بله مرسی. دایگیان مگری مله رولکم، دایگیان مگری مله رولکم، شب که گل بینه دایا بسر گرکم، ای هوار بسر گرکم. دنیا سفر دایا مروف میوانه، دنیا سفر دایا مروف میوانه، امرو خنده دایا سبای گریانه، ای هوار سبای گریانه. ممنون و متشکرم. شما لطف کردید. واقعا دمت گرم، ممنون که اومدی، لطف کردی که شما واقعا خیلی کار مهمی میکنین اینجا که نشون میدین که چه داخل ایران چه بیرون از ایران ما همه با همیم
و بسیار عالی. آره. ممنون ازت. قربونت مرسی برم. از شما. دمت گرم. ممنون و متشکرم. مرسی. خب شادی خانم، رسیدیم به بخش پایانی و اجرای برای بچه‌ها چه و عالی. موزیکی که آماده کردن. سیامک امشب آره موزیک میخواد بتره کنه. بله، یکی از کارهایی که انتخاب کردن مربوط به یکی از هنرمندان مرحوم کشورمون هست که در دوران کرونا متاسفانه بله. دار فانی رو ودا گفت. کار محمد رضا عرابی. امشب محمد رضا عرابی کار معروفتری هم داشته به نام عروسک که اکثرا با اون کار میشناسنش، ولی خب این کار رو شاعرش هم اتفاقا از هنرمندان بسیار خوب هست. بله، نیکی سرمدی که بله. شغل اصلیش پزشکیه ولی ترانه‌سرای بسیار خوبیه و شاید سورپریز بشین اگه بشنوین که چقدر این زن زیبا کار کرده، پرکاره و چه ترانه‌های بسیار زیبایی واقعا. خب پس اجرای امشب در واقع میشه گفت تقدیم به همه هنرمندان کشور. همش در من بدی دیدی، همیشه حرف مردم رو به حرف من پسندیدی، همیشه سعی من این بود که راضی باشی از دستم، همیشه مطمئن بودی که من تا آخرش هستم، همیشه خواسته های من میونه خواسته هات گم شد، چرا این رابطه آخر فدای حرف مردم شد، باید عادت کنه قلبم دیگه از تو جدا باشه، تو قلبم جای نفرین نیست، قضاوت با خدا باشه. تمومش کن دیگه بسه، از عشق زندگی سیرم عزیزم، دیگه راحت باش دارم از زندگیت میرم، چقدر سخته گذشتن از کسی که زندگیت بوده، دلم آشوب دل خون سرد و آسوده، همیشه خواسته های من میونه خواسته هات گم شد، چرا این رابطه آخر فدای حرف مردم شد، باید عادت کنه قلبم دیگه از تو جدا باشه، تو قلبم جای نفرین نیست، قضاوت با خدا باشه. یادشون گرامی و زنده.
به پایان برنامه امشب رسیدیم. امیدوارم که این برنامه مورد توجهتون قرار گرفته باشه. اگه برنامه رو به صورت آنلاین می‌خواید تماشا بفرمایید، یوتیوب، فیسبوک، توییتر، اینستاگرام و تلگرام MBC پرژیا در خدمت شماست. میتونید آنلاین تماشا بفرمایید. ویدیوهای پشت صحنه و ویدیوهای دیگه توی کانال یوتیوب من و در حالا موارد دیگه خاکبرسری و موارد حاشیه‌ای تر کانال تلگرام هست. هفته دیگه هم که گفتم برنامه آخر فصل تو این تلگرام ما در خدمت شما هستیم تا برگردیم. به به، بسیار عالی.